سلام دوستان عزیز، مینا هستم. به کانال من خوش اومدین. سفرنامه شهروند انگلیسی به نام ادوارد براون که مدت 1 سال در میان ایرانی ها بوده رو به طور مختصر در 3 قسمت براتون تعریف میکنم. ابتدا ادوارد براون کیه و هدف اون از سفر به ایران و قسمت دوم در ایران به کدوم شهرها سفر کرد و با چه افرادی ملاقات داشت و در قسمت آخر اعتیاد ادوارد براون رو در ایران و روش ترک اعتیادش رو تعریف میکنن. ادوارد گرانوئل براون فرزند بنجامین براون در سال 1862 میلادی مصادف با سال 1240 هجری شمسی در انگلستان در خانواده بسیار ثروتمند متولد شد. پدرش ریاست یک کارخانه کشتی سازی و ماشین سازی رو بر عهده داشت. ادوارد دوران تحصیلات ابتدایی خودش رو در مدرسه معروف ایان و اشراف انگلستان به پایان رسوند. پدرش چون دید اون میلی به مهندسی نداره به تحصیل طب واداشت. در سال 1879 به دانشگاه رفت، ولی اونطور که خود اون نوشته از سال 1877 میلادی به واسطه شروع جنگ روسیه و عثمانی وارد مسائل سیاسی شده و به واسطه علاقه‌ای که به عثمانی داشته به آموزش زبان ترکی اقدام کرده. ولی حقیقت مطلب اونه که از همین زمان جذب سازمان اطلاعاتی انگلستان میشه و بعد از آموزش زبان ترکی مشغول آموزش زبان عربی و فارسی میشه. ادوارد براون قبل از ورود به ایران زبان فارسی رو کامل یاد گرفت و موقع صحبت کردن مانند ادبای ایران اشعار شاعران بزرگ و ضرب المثل‌های فارسی رو استفاده میکرد و مخاطب خودش رو مجذوب حرف زدنش میکرد. هنگام ورود به ایران اشعار حافظ و سعدی و مولوی رو به آواز میخوند و زبان فارسی رو طوری صحبت میکرد که اروپایی ها بعد از چندین سال اقامت در ایران نمیتونستن اونطور صحبت کنن. ادوارد براون در لندن با درویش حاج محمد علی پیرزاده نائینی که او هم آدم مشکوکی بوده آشنا میشه و جدا از زبان فارسی راه و رسم درویشی رو هم از پیرزاده یاد میگیره. پیرزاده به ادوارد لقب مظهر علی میده و سالها ادوارد با پیرزاده رابطه مکاتباتی داشته و انتهای نامه‌های خودش هم با اسم طریقتی خودش مظهر علی امضا کرده. ادوارد در سال 1267 هجری شمسی مصادف با 1887 میلادی در سن 23 سالگی به ایران اومد و به شهرهای تبریز و زنجان و تهران و اصفهان و همچنین شیراز و یزد سفر کرد و در آخر قبل از برگشت به انگلستان به کرمان رفت که توقف اون طولانی تر از شهرهای دیگه در کرمان بود. ادوارد براون هدف از اومدن به ایران رو 3 دلیل بیان میکنه. اول مطالعه در مورد امراض ایران و دوم سیاحت و گردش و سوم تکمیل زبان فارسی. ولی رفتار اون در ایران خلاف اهداف یاد شده بود، به خاطر اینکه اون قبل از ورود به ایران زبان فارسی رو مثل زبان مادری مسلط بود و در طول سفر پزشک بودن خودش رو مخفی میکرد و هیچ اثر مکتوبی از اون در مورد پزشکی و شناخت امراض در ایران وجود نداره مگر در موارد جزئی و گذرا که اون هم از طب سنتی ایران یاد کرده. از اونجا که
کم حافظم هست در سایر نوشته‌های خودش اهداف سگانه مسافرتش به ایران رو نقص میکنه و در کتاب 1 سال در میان ایرانیان مینویسه وقتی به خوی وارد شدم در ملاقات با دکتر ساموئل به او و بیمارانش گفتم من برای طبابت و مسائل پزشکی سفر نمی کنم و خیال ندارم در خوی وقت خودم رو تلف کنم. به طور کلی از لابلای نوشته‌های اون میشه فهمید که آموزش حرفه پزشکی صرفاً پوشش فعالیت‌های جاسوسی اون بوده، به نحوی که در دوره دانشجویی به جای آموزش طب به آموزش زبان‌های شرقی پرداخته و اطلاعات چندانی هم از علم طب نداشته، به این دلیل که در کرمان برای کاهش چشم درد خودش به اطبای سنتی مراجعه کرده و درد اون تشدید شده و روز به روز وضعیت اون هم بدتر شده. اون در فصل 10 سفرنامه خودش شرح معتاد شدنش به تریاک و دنیای تریاکی بودنش رو ثبت کرده.